نالیدن ستون حنانه چون برای پیغامبر علیه السلام منبر ساختند که جماعت انبوه شد، گفتند ما روی مبارک تو را به هنگام وعظ نمی بینیم و شنیدن رسول و صحابه آن ناله را و سؤال و جواب مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم با ستون صریح. استون حنانه از هجر رسول، ناله میزد همچو ارباب عقول. گفت پیغمبر چه خواهی ای ستون؟ گفت جانم از فراقت گشت خون. مسندت من بودم از من تاختی، بر سر منبر تو مسند ساختی. گفت خواهی که تو را نخلی کنند، شرقی و غربی ز تو میوه چنند. یا در آن عالم حقت سروی کند، تا تر و تازه بمانی تا ابد. گفت آن خواهم که دایم شد بقاش، بشنو ای غافل کم از چوبی مباش. آن ستون را دفن کرد اندر زمین، تا چو مردم حشر گردد یوم دین. تا بدانی هر که را یزدان بخواند، از همه کار جهان بیکار ماند. هر که را باشد ز یزدان کار و بار، یافت بار آنجا و بیرون شد ز کار. آنکه او را نبود از اسرار داد، کی کند تصدیق او ناله جماد. گوید آری نه ز دل بهر وفاق، تا نگویندش که هست اهل نفاق. گر نیندی واقفان امر کن، در جهان رد گشته بودی این سخن. صد هزاران ز اهل تقلید و نشان، افکندشان نیم وهمی در گمان. که به ظن تقلید و استدلالشان، قایم است و جمله پر و بابلشان. شبهه ای انگیزد آن شیطان دون، درفتند این جمله کوران سرنگون. پای استدلالیان چوبین بود، پای چوبین سخت بی تمکین بود. غیر آن قطب زمان دیده ور، کز ثباتش کوه گردد خیره سر. پای نابینا عصا باشد عصا، تا نیفتد سرنگون او بر حصا. آن سواری کو سپه را شد ظفر، اهل دین را کیست سلطان بصر. با عصا کوران اگر ره دیده اند، در پناه خلق روشن دیده اند. گرنه بینایان بودندی و شهان، جمله کوران مرده اندی در جهان. نیز کوران کشت آید نه درود، نه امارت نه تجارت ها و سود. گر نکردی رحمت و افضالتان، در شکستی چوب استدلالتان. این عصا چه بود قیاسات و دلیل، آن عصا کی دادشان بینا و جلیل. چون عصا شد آلت جنگ و نفیر، آن عصا را خورد بشکن ای ضریر. او عصاتان داد تا پیش آمدید، آن عصا از خشم هم بر وی زدید. حلقه کوران به چه کار اندرید، دیدبان را در میانه آورید. دامن او گیر کو دادت عصا، در نگر کآدم چه آب دید از عصا. معجزه موسی و احمد را نگر، چون عصا شد مار و استن با خبر. از عصا ماری و از استن حنین، 5 نوبت میزنند از بهر دین. گرنه نامعقول بودی این مزه، کی بودی حاجت به چندین معجزه. هرچه معقول است عقلش میخورد، بی بیان معجزه بی جر و مد، این طریق بکر نامعقول بین، در دل هر مقبلی مقبول بین. همچنان که از بیم آدم دیو و دد، در جزایر در رمیدند از حسد. هم ز بیم معجزات انبیا، سر کشیده منکران زیر گیا. تا به ناموس مسلمانی زیند، در سسلس تا ندانی که کیند. همچو قلابان بران نقد تباه، نقره میمالند و نام پادشاه. ظاهر الفاظشان توحید و شرع، باطنان همچو در نان تخم سر. باطن آن همچو در نان تخم سر، فلسفی را زهره نی تا دم زند. دم زند دین حقش برهم زند. دست و پای او جماد و جان او، هر چه گوید آن دو در فرمان او. با زبان گرچه که تهمت می نهند، دست و پاهاشان گواهی می دهند.